کتاب قانون توانگری، نوشته کاترین پاندر، ترجمه بانو گیتی خوشدل. فصل 4. قانون خلاقیت. اکنون که خلأ ایجاد کرده اید، آماده اید که از طریق قانون خلاقیت آن خلأ را با موهبت‌های غنی نو پر کنید. در واقع قانون خلاقیت با 3 گام اصلی زیر همراه است. 1. داشتن طرح و برنامه و نوشتن آرزوهای مربوط به آنها. 2. تجسم ذهنی که طرح‌ها و برنامه‌ها به سرانجام دلخواه رسیدند. 3. تکرار مدام عبارات تأکیدی مربوط به انجام کامل و عالی آنها. نخستین بخش قانون خلاقیت بسیار مهم است، زیرا بدون داشتن طرح و برنامه 2 بخش بعدی بی‌معنا می شود. نخستین گام قانون خلاقیت بهره‌مندی از آرزوهای نیرومند و توانایی کاری سازنده برای انجام آن آرزوهاست. تازگی فروشنده‌ای به من گفت هرگاه خریداری به سراغش می آید که سخت آرزومند خرید کالاهای معین است، بسیار آسانتر کالاهای مورد علاقه مشتری را به او می فروشد. حتی اگر خودش احساس کند کالاهای دیگری بیشتر به درد خریدار می خورد، هرگز در عوض کردن رأی مشتری نمی کوشد، زیرا می داند آرزو نیروی مجاب کننده است. وانگهی آرزوی نیرومند نمایانگر ایمان به آن کالاست و معمولاً رضایت کامل به بار می آورد. آرزوی راستین هرگز سست و سرد و بیرنگ نیست. شدید و نیرومند است. به شیوهی درست پرورانده و بیان می شود و نطفه کامیابی را در خود دارد. هرچه آرزوهایتان نیرومندتر باشد، اقتدار شما برای حصول آن محبت افزونتر می شود. به هنگام مشاوره درباره مشکلات گوناگون دریافتم اگر آرزویی درست باشد، هر مانعی را که در برابر انجام آن بایستد از سر راه بر می دارد. آرزوی درست نخستین گام برای حل مشکلات و رسیدن به جاده توانگری است. اما چگونه می توان مشکلات را از سر راه برداشت و شاهد توانگری و کامیابی را در آغوش کشید؟ با این شیوه که تمام توجه خود را به هدفی بزرگ معطوف کنید. هدف بزرگ همواره با آرزوهای کوچکتر همراه است که چون به دست آید، آرزوهای کوچکتر نیز خود به خود برآورده می شوند. روانشناسان بر این عقیده اند که وقتی صاحب آرزوها و هدفهای بزرگ هستیم، برای افراد و رویدادها اثر می گذاریم. گویی همه چیز و همه کس ناخودآگاه با آرزوها و اهداف بزرگ ما هم نوا می شوند و ما را یاری می کنند تا به آنها برسیم. شگفت اینجاست که از میان افراد بیشماری که میپندارند میخواهند موفق باشند، تنها انگشت شماری به راستی صاحب آرزوهای نیرومند هستند. مابقی از اینکه در جریان رویدادها و آرزوهای کوچک شناور باشند خرسندند. اگر بعضی از افراد به جایی رسیده‌اند، بدانید که آرزوی شدیدی برای بالاترین و بهترین موهبت‌های زندگی در دل داشتند. یکی از عباراتی که همواره تکرار آن به مردم توصیه می شود این است: من آرزومند بالاترین و بهترین موهبت‌های زندگی هستم و همکنون بالاترین و بهترین موهبت‌های زندگی را به سوی خود می کشانم. قانون خلاقیت این است که به جای اینکه آرزوهای دیرین خود را با این بهانه که رویاهایی محال هستند خفه و سرکوب کنید، به طرزی سازنده به آنها بنگرید. یعنی ببینید که آرزوهای راستین شما چیستند و آنگاه آنها را بنویسید. از آرزوهایتان فهرستی تهیه کنید، به طور منظم به سراغ آنها بروید و در صورت لزوم آنها را عوض یا جابجا کنید. وقتی آرزوهایتان را یادداشت می کنید، جایگاه ذهنی آنها نیز منظم می شود.
زیرا تنها زمانی ذهن آدمی ثمراتی معین به بار می آورد که به طرزی روشن به آن گفته شود که چه باید بکند. بسیاری از مردم از راه‌های بیرونی برای توانگری می‌کوشند، اما به هدف نمی‌رسند، زیرا می‌ترسند تکلیف خودشان را با اندیشه‌هایشان روشن کنند و به آرزوهای قطعی و معین برسند. می‌خواهند زندگی بهتر و پول بیشتر داشته باشند، اما به روشنی نمی‌دانند چگونه می‌خواهند بهتر زندگی کنند و به چه مقدار پول بیشتر نیاز دارند. بسیاری از مردم از قطعی بودن می‌هراسند. فکر می‌کنند مبادا برای خدا تکلیف تعیین کرده باشند. اما همونطور که دکتر امیلی می‌گوید، هرگاه آرزویی درست و نیرومند به سراغتان می‌آید، دست خداست که در ذهنتان را می‌کوبد و می‌خواهد موهبتی عظیمتر به شما عطا کند. اگر آن آرزوهای درست ژرف را سرکوب کنید و نگذارید از راهی سازنده بیان و عیان شوند، معمولاً به بیراهه می روند و به طرزی مخرب یا به صورت گرایش‌های عصبی و فشارها و هراس‌ها، اعتیاد و بیماری روانی و عدم تعادل‌های جنسی یا سایر اعمال منفی بروز می کنند. سالها قبل برای نخستین بار اقتدار نوشتن آرزوها و برنامه‌ها توسط رئیس پیشینم جوتالی به من ثابت شد. روزی درست پس از شکست در رقابتی انتخاباتی به جای دلسوزی به حال خود نشست و بیدرنگ سرگرم طرح برنامه‌ای تازه شد. آرزوهایش را برای شرکت حقوقی بزرگتر و گسترش فعالیت آن و استخدام 5 یا 6 وکیل جدید و اضافه درآمد سالیانه دلخواه برای شرکت در آن سال و 5 سال بعد نوشت. آن آرزوها از بس که این شیوه ساده می نمود، نمی دانستم که یکی از قدرتمندترین راه‌های رسیدن به کامیابی است. با این حال دیدم طرحی که رئیسم نوشته بود عملی شد و به اجرا درآمد. به تدریج 5 وکیل جدید استخدام شدند که هر کدام در یکی از رشته‌های حقوقی تخصص داشتند. شرکت به یکی از طبقاتی از عمارتی تازه ساز که به ساختمان بانکی اختصاص داشت منتقل شد. پس از اینکه تالی برنامه‌اش را طرح ریزی کرد و دلاورانه به رشته تحریر درآورد، به سوی آن گام برداشت. انصافاً این ضرب المثل که هیچ چیز به اندازه کامیابی کامیاب نمی شود درباره او صدق می کرد. سهامداری را می شناسم که ثابت کرد که توانگری حاصل برنامه ریزی است. چند سال پیش رئیس شرکتی بزرگ درگذشت. در آن هنگام این شرکت دچار مشکلات مالی بود. معاون شرکت که از نظر مدیریت امور مالی شخصیتی برجسته به شمار می رفت، مدیریت امور مالی شرکت را به عهده گرفت. بیدرنگ مشکلات مالی شرکت برطرف شد و امروزه موجودی این شرکت در بازار کشور رقیب ندارد. هیچ شرکتی نمیتواند با میزان فروش آنها رقابت کند. میدانید راز این توانگری چیست؟ گویی معاون سالها وقت خود را صرف تهیه برنامه‌ای کرده بود که برای رشد و گسترش و توانگری این شرکت خردمندانه می‌انگاشت. روزی که رئیس شرکت شد، برنامه را از کشوی میز تحریرش بیرون آورد و آغاز به اجرای آن کرد. امروز دیگر شرکتش سازمانی متوسل الحال نیست. یکی از بزرگترین و ثروتمندترین شرکت‌های این مرز و بوم است. توانگری حاصل اندیشه و عمل آگاهانه است. زندگی توانگرانه گاه کامیاب و گاه ناکامیاب نیست. مانند پل یا ساختمان حاصل برنامه ریزی دقیق است. بدون طرح‌های آگاهانه و توانگرانه نمیتوان شاهد ثمراتی استوار و پایدار شد. بی تردید قانون خلاقیت یکی از قوانینی بود که در دل شاگردانی که به کلاس‌های توانگری هم می آمدند طنین انداخت. بسیاری از شاگردانم که در کار کسب بودند با این قانون هم نوا شدند و ثمراتی نیکو و حیرت انگیز به بار آوردند. آنها که مدتها برای توانگری کوشیده بودند و به نتیجه دلخواه نرسیده بودند، دریافتند که باید
آرزوهای قطعی و معین داشته باشند و از طلب خواسته های راستین خود نهراسند. وعده کتاب مقدس این است: سوال کنید که به شما داده خواهد شد، بطلبید که خواهید یافت، بکوبید که برای شما باز کرده خواهد شد. شاید فکر کنید که در این لحظه آرزوی قطعی و معینی ندارید و نمیدانید که به راستی خواهان چه چیزی هستید. در این صورت از همه چیزهایی که نمیخواهید در زندگی داشته باشید فهرستی تهیه کنید. از همه چیزهایی که میخواهید از زندگیتان بیرون برود و ریشه‌کن شود فهرستی تهیه ببینید و به آنها بگویید همه شما محو میشوید، همه شما به نابودی میگرایید. مردی را میشناسم که در کار الکترونیک بود. شریکش ماه‌ها پیش درگذشته بود و سهم او در دست وارثانی مانده بود که حاضر به هیچ گونه همکاری نبودند. نه سهم او را می‌خریدند و نه سهم خود را می‌فروختند. در این تنگنا بود که به اندیشه توانگرانه رو آورد. آرزوی اصلی او این بود که سهام دیگری را بخرد یا سهام خود را بفروشد. تنها می‌خواست این بلا تکلیفی حل شود تا بتواند از ابهام و آشفتگی درآید و با دلخوشی به کارش ادامه بدهد. 1 ماه پس از نوشتن این که این بلا تکلیفی تلخ حل می شود، از وکیلی نامه‌ای دریافت کرد که وارثان سهم خود را می فروشند و بیدرنگ سهم خود را فروختند. گروهی که سرگرم کسب و کار بودند و به هنگام رکود اقتصادی اخیر در کلاس‌های توانگری هم شرکت می‌کردند، نخست آرزوهای 6 ماه و سپس آرزوهایی را که می‌خواستند در آغاز هر ماه از این 6 ماه برآورده شود نوشتند. هر هفته در روزی معین به سراغ این فهرست می‌رفتند و آرزویی که برآورده شده یا جاذبه خود را از دست داده بودند خط می‌زدند یا آرزوها و فهرست را می‌گستردند یا حتی به کل عوض می‌کردند. هر هفته شاگردان فهرست آرزوهایشان را به کلاس می‌آوردند و در آغاز هر جلسه هر فرد بی آنکه دیگری چیزی درباره آرزوهای او بداند فهرست تا شده آرزوهایش را به دست می‌گرفت و همه به صدای بلند می‌گفتیم من فرزند دولتمند پدری مهربانم. هر آنچه از آن پدر است از آن من است. تا آن را با دیگران قسمت کنم و از آن کام بجویم. خرد الهی اکنون نشان می‌دهد که چگونه سلامت و ثروت و شادمانی و عطایای الهی خود را بطلبم. خرد الهی هم اکنون راه‌های تبرک‌های بیدرنگم را گشوده است. ایمان دارم همه آنچه حق الهی من است هم اکنون به سیمای بهمن بیکران فراوانی به سویم می آید. تبرک‌های غنی من مانع از موهبت‌های دیگران نیست، زیرا جوهر غنی خدا نامحدود است و همه جا گسترده است تا همگان از آن سود جویند. تأخیر بی‌معناست. آنچه با والاترین نیکی جانم منافات دارد همکنون از هستیم می‌گریزد و من نیز آن را نمی‌خواهم. آن آرزوهای درست الهی که موهبت‌های خدا هستند همکنون به غنی‌ترین سیما و از راه‌های شگفت برآورده می‌شوند. همچنین به شاگردانم تعلیم داده می‌شد که 15 دقیقه در روز را به مراقبه و دعای شفاهی بگذرانند. در انتهای 15 دقیقه نیز باید مدتی را به طلب برکت و توفیق برای فهرست آرزوهای خود و تجدید و تعویض و گسترش آنها اختصاص بدهند. از آنها خواسته میشد که آرزوهای بسیار قطعی و معین را انتخاب کنند. مثلا میخواهند به طور روزانه یا هفتگی یا ماهانه چقدر پول درآورند و همه اینها را در فهرست خود بنویسند. ضمناً از آنها خواسته میشد به اینکه چگونه این آرزوها برآورده میشوند و این موهبت‌های غنی در اختیارشان قرار میگیرد فکر نکنند. به جای این گونه حیرت‌ها تمام نیروی خود را صرف به کار بستن قوانین خلاقیت و توانگری کنند.
نتایجی که به دست می آوردند بی همتا بود. نامه‌هایی از سراسر دنیا دریافت کردم که نمایانگر خرسندی ژرف آنها از بکار بستن این قوانین است. هنگامی که اعضای این گروه بر فهرست آرزوهای خود کار می‌کردند و آنها را می‌گستراندند یا تغییر می‌دادند، این گفته گوته را نیز تکرار می‌کردیم که آنچه می‌توانی یا می‌اندیشی که می‌توانی آغاز کن. در جسارت، نبوغ و قدرت و سحر و جادو نهفته است. اغلب اوقات این عبارت را نیز تکرار می‌کردیم که هر آنچه را بتوانیم تصور کنیم به یاری خدا می‌توانیم به دست آوریم. این حقیقت را نیز به یاد می‌آوردیم که موانع از سر راه انسانی که می‌داند به کجا می‌رود می‌گریزد و دور می‌شود. گویی همه دنیا حامی انسانی است که می‌کوشد برخیزد. اندیشیدن به آرزوهای خیشتن، بیان سازنده آنها از طریق نوشتن، تعیین زمان دلخواه برای برآورده شدن آنها و دعا برای اینکه لطف خدا شامل حال آن آرزوها شود، دارای اقتداری اعجاب آور است. چه بسا ساده لوحانه بنماید، اما معمولاً حقیقت‌های بزرگ و اسرار قدرتمند ساده اند. آنقدر ساده که انسان عادی با کوشش برای یافتن راهی دشوارتر آن را نادیده می انگارد. زنی بازرگان از راهی دیگر قانون خلاقیت را بیدار کرد. در آغاز سال به جای تصمیم گیری برای ماه‌های آینده نامه‌ای به خدا نوشت و همه آرزوهایی را که برای سال نو در دل داشت صادقانه با خدا در میان گذاشت. آنگاه در پاکت را بست و آن را در کتاب مقدس نهاد. نزدیک پایان سال آن نامه را نشانم داد. آرزوهای معین و قطعی بسیاری در آن نوشته شده بود. دیدیم که همه آرزوهای بزرگش برآورده شده بودند. او بیوه‌زنی آرزومند ازدواجی سرشار از سعادت بود. نزدیک آخر سال خودم در مراسمی خصوصی آنها را به عقد یکدیگر درآوردم. اندکی پس از نوشتن نامه‌اش به خدا از طریق دوستان با همسرش آشنا شد. در نامه‌اش خانه‌ای بهتر نیز خواسته بود. همسرش این خانه را به او هدیه داد. آرزوی دیگرش به دست آوردن شغلی بهتر بود که در نیمه سال شغلی دلپذیرتر و پردرآمدتر یافت. اما باید این هشدار را به شما بدهم که وقتی آرزوهایتان را می‌نویسید با خودتان صادق باشید، مانند این زن. احساسها و آرزوهای ژرف خودتان را بیان کنید، نه آنچه را دیگری برایتان می‌خواهد یا آنچه فکر می‌کنید باید بخواهید. اگر خواهان ثمراتی به راستی شادی آور هستید، با خودتان و آفریدگارتان صادق باشید. زن بازرگان دیگری را می‌شناسم که در آغاز سال نو نامه‌ای مشابه به خدا نوشت، اما به جای نوشتن آرزوهای بزرگش، آرزوهای سطحی و کوچک و معمولی را بیان کرد که برآورده شدن آنها چندان اهمیتی نیز برایش نداشت. از آرزوهای بزرگی که به دلش چنگ می‌انداخت یادی هم نکرد. البته هیچ رویدادی هم نیز پیش نیامد. علت این بود که راز دلش را به خدا نگفته بود و آرزوهای ژرفش را در دل خود قفل کرده بود. پس راه را به روی موهبت‌های غنی خدا بسته بود. خواست و مشیت خداوند این است که در همه زمینه‌ها صاحب عالی‌تر از عالی باشید، زیرا ملکوت خدا در دست توست. اما اگر یاری خدا را می‌طلبی تا این ملکوت را تجربه کنی، کمترین کاری که از دستت برمی آید این است که با او و با خودت صادق باشی. اگر نه، راه را بر هر گونه توفیقی می‌بندی. شاید بپرسید حتی اگر آرزوهای والا در دلم نیست، آیا باز باید صادق باشم و صادقانه آنها را بنویسم؟ پاسخ این است که حتما، زیرا با صداقت خود به جای سرکوبی آنها را بیرون می‌ریزید و با آنها روبرو می‌شوید. آنگاه خداوند می‌تواند آرزوهای نیکو و والا را به جای آنها بنشاند. به هنگام مشاوره با کسانی که طالب کمک معنوی هستند نیز این اصل را مؤثر یافتم. اغلب اوقات دیدم که آنها مشکل اصلی خود را شرم‌آور یا ضربه‌ای هولناک می‌پندارند. از مشکلات کوچکتر خود سخن می‌گویند، اما
سر مسئله اصلی نمی روند و آنچه را مایه رنج و عذاب آنهاست در دل مخفی نگه می دارند. اما آنگاه که راز خود را با من در میان می نهند و به سراغ مشکل راستین می روند، پاسخ مشکلات از راه می رسد و راه حل الهی متجلی می شود. دوستی دارم که رئیس مدرسه مانکنی است و آنقدر فن نوشتن آرزوها و گسترش یا تعویض روزانه آنها را سودمند یافته است که آنها را روی نوار ضبط کرده و به عنوان درس در کلاس‌های مانکنیش تدریس می‌کند. حاصل این بوده که شاگردانش همواره بهترین مشاغل خود را در رادیو و تلویزیون و مجلات یافتند. او از شاگردانش می‌خواهد که هر روز از کار و محیط کار و دستمزد و ساعات کار دلخواهشان در هفته فهرستی دقیق تهیه کنند. یکی دیگر از راه‌های ساده اما مؤثر برای بیدار کردن قانون خلاقیت این است که روز خود را با نوشتن فهرست کارها آغاز کنیم و با نوشتن خواست‌ها و آرزوهایمان پایان دهیم. خودم هر روز صبح چند دقیقه می نشینم و در حالی که فنجان قهوه به دست دارم به روزی که در انتظارم است و کارهای بزرگ و کوچکی که می خواهم خودم و دیگران به انجام برسانیم می اندیشم. همه رویدادهای دلخواهم را در پیش رو می آورم که چند دقیقه بیشتر طول نمی کشد و می دانم که این زمان نه تنها تلف شده نیست بلکه به بهترین وجه صرف شده. زیرا آنگاه تمام روزم را در اختیار کامل خویش می‌یابم. معمولاً در پایان هر یادداشت از توفیق الهی و فیض ربانی تشکر می‌کنم. این مسئله که چگونه خواسته هایم به نرمی و لطف و بدون اینکه خودم کاری کرده باشم به انجام می‌رسند حیرت انگیز است. تنها کاری که من می‌کنم تهیه فهرست و شکرگزاری از توفیق الهی است.